سلام، به چنل AI کلش خوش اومدین. اسم من امیر حسینه و قراره تو این چنل راجع به تکنولوژی، هوش مصنوعی و AI ایجنتیک ها صحبت کنیم که ایجنت ها چی هستن و چطوری کار میکنن و ما چطوری میتونیم ازشون استفاده کنیم و تکنولوژی های مربوط به هوش مصنوعی رو هم ما پوشش میدیم و راجع بهشون صحبت میکنیم. خب برای ویدیو اول من در نظر گرفتم که بیام یک بتل و شبیه سازی بکنم روی یک تسک خاص و ببینم که CLI کد هایی که دو تا شرکت بزرگ اوپن ای آی و آنتروپیک نوشتن تا چه حد خوبن و کدومشون تو این بتل میتونه برنده بشه و اون یکی رو بزنه به قول خودمون. حالا در نهایت شما باید خروجی ها رو ببینین و تصمیم بگیرین که میخوایم به کدوم رأی بدین. رأی اصلی توی کامنت ها مشخص میشه. هر فردی که کامنت بذاره و برنده رو از نظر خودش اعلام بکنه توی قرعه کشی شرکت میکنه و در نهایت یه اکانت یک ماهه اوپن ای آی یا کلاد کد، فرقی نمیکنه، کلاد پرو، ما بهش هدیه میدیم به انتخاب خودش. خب بریم سراغ CLI کد هامون و ببینیم که قراره چی پیاده سازی بکنیم. خب تسکی که من در نظر گرفتم یک تسک کلاسیک هستش که احتمالاً شما قبلا اونو دیده باشین. ما قرار اسنیک رو پیاده سازی بکنیم که حالا اون اسنیک با خوردن غذا طولش زیاد میشه و اگه به خودش برخورد کنه گیم تموم میشه، اگه به دیواره ها برخورد کنه گیم تموم میشه. یعنی این سری قانونا رو میخوایم براش بذاریم و طراحیش هم قراره به همین شکلی که میبینین باشه. یعنی قرار نیست طراحی از خودش بزنه، قرار اینو طراحی کنه و هر چقدر شبیه به این باشه خب معمولا امتیاز بالاتری میگیره. خب بریم سراغ پیاده سازی. اول من پرامپتو برای کودکس بنویسم که با GPT 5 و ببینیم که به چه صورت به ما خروجی میده. خب قرار بهش بگم که یک اسنیک کلاسیک برای ما بسازه. باید از تکنولوژی های HTML، CSS و جاوا اسکریپت استفاده کنه. مارمون قاعدتا باید بتونه حرکت کنه. حالا من واسه قسمت حرکتش از اروکی ها استفاده میکنم که سمت راست کیبوردمه. و اینکه وقتی که غذا خورد باید اندازش بزرگ بشه قاعدتا. و حالا ما باید شرط پایان گیم هم براش بنویسیم. بگیم اگه به دیواره ها خورد یا به خودش خورد گیم تمومه. خب حالا هم فایلای دیزاینمون رو بهش میدیم. میگیم از اینها برای طراحی استفاده کن. خب الان کودکس آماده است. من همین پرامپت رو کپی میکنم برای کلاد کد. اینجا من اون دیزاین ها رو بهش بدم، فایلشو، که بدون قرار چی طراحی بکنه واسمون. خب من اینتر رو میزنم اول برای کودکس، بعد هم برای کلاد کد.
ببینیم الان خروجی ها به چه صورته و کدومشون میتونن سریعتر تموم کنن. علاوه بر سریع تموم کردن، کدومشون خروجی بهتری دارن و اون خروجیه قاعدتاً برای ما ارزش بالاتری داره نسبت به سرعت. خب منتظر میمونیم ببینیم کدومشون میتونه سریعتر این نبرد رو تموم کنه. خب اینجا کلاد کد ازمون دسترسی میخواد که ما بهش دسترسی رو میدیم به صورت کامل. خب جفتشون شروع کردن به طراحی کردن. فعلا ما یه دونه پرامپت زدیم ببینیم که با این یه دونه پرامپت میتونن اون خروجی که مد نظر ماست رو طراحی بکنن یا نه. ولی خب خیلی جالب میشه اگه شما با یه پرامپت به اون خروجی مد نظرت برسی. حالا این تسک یه تسک نسبتا ساده است. ما قرار تسک های پیچیده‌تری هم انجام بدیم و قسمت های مختلف این ایجنت ها رو بررسی کنیم و نقاط ضعفشون رو پیدا کنیم، ببینیم کجاها لنگ میزنن، کجاها نمیتونن خروجی خوبی به ما بدن و در عین حال هم بتونیم پرامپتمون هم بهتر کنیم و با هم روی قسمت پرامپت نویسی هم کار کنیم که خیلی عالی میشه. تقریبا جفتشون فکر کنم آخراش هستن، دارن تست میکنن ببینن که خروجی به چه صورته. خب کدکس تموم کرد. بله کلاد کدم تموم کرد. حالا باید بریم خروجی ها رو ببینیم به چه صورته. خب من خروجی ها رو باز کنم بعد بهتون نشون میدم. خب الان این چیزی که داریم میبینین برای کلاد کده. باید تستش کنیم ببینیم که این چیزی که طراحی کرده کار میکنه یا نه. خب این قسمت صداش که بله اکتیو و این اکتیو میشه. این سمت چپی کار نمیکنه که قاعدتا ما چیزی براش تعریف نکردیم که کار کنه. خب این با هاور کردن جالبه. دقیقا زمینش همون زمینه‌ای که بهش دادیم. خب بله کار میکنه. بله با اروکی هم بالا پایین میره. بله خوردم به دیواره و گیم اوور شدم. خب دوباره هم خوردم به دیوار. بله من بازیم خیلی قویه. خب بله اندازش هم داره بزرگ میشه. عالی. من یه تست دیگه هم بکنم. بله به خودم هم خوردم. بله لاجیکو درست طراحی کرده. خب هاردش هم تست بکنیم. بله اصلا نذاش من دست به اروکیا بزنم. اصلا عالی. بله واقعا هارده. خب برم روی کودکس. بله جی پی تی 5 هم طراحی کرده. هم یو آیش جالبه. بله صدا رو اینطوری طراحی کرده. حالا این ضرب در به قول خودمون کار نمیکنه. بله ایزی میدیوم هارد. حالا ایزی. بله اینم درست کار میکنه. بله صدا هم درست کار میکنه. خیلی هم عالی.
فقط اندازش انگار از اون مربعا بزرگتره. خب حالا بذار به گیم اوور شدم، خوردم به دیوار. دوباره ببینم اگه به خودمم برخورد کنم درست کار میکنه یا نه. بله درسته. و حالا بله درست کار میکنه. لول بندی هم همه درسته. بله خیلی هم عالی. هم لول بندی ها درسته، هم یو آی تقریبا درسته، ولی خب این یکم اضافه هم طراحی کرده، باید اسکرول کنی پایین. ولی کلاد کد دقیقاً فیکس طراحی کرده و خیلی هم عالی، خیلی هم عالی. خب جفت طراحی ها رو دیدین و جفت خروجی ها رو هم دیدین. توی زمان نسبتاً کمی تونستن همچین خروجی به ما بدن و بدون هیچ کد زدنی، فقط با نوشتن یه پرامپت و دادن یو آی مد نظرمون تونستیم به خروجی مد نظرمون برسیم. خب برام تو کامنت ها بنویسین که خروجی مناسب بود یا نه و کدومشون به نظرتون برنده این رقابت شد. و حتما هم برای شرکت در قرعه‌کشی باید چنل و ساب داشته باشین. لایک و کامنت هم فراموش نشه و اینکه منتظر تسک های هفته آینده هم باشین. البته قرار این هفته هم من یک صحبتی راجع به تکنولوژی هم داشته باشم، یا کدزنیه یا معمولا صحبت راجع به یک تکنولوژی هوش مصنوعی. روزهای دوشنبه ما بتل داریم و روزهای پنجشنبه هم ما قراره راجع به هوش مصنوعی و کد زدن و کار کردن روی ایجنت های مختلف صحبت کنیم. پس منتظر ویدیو روز پنجشنبه هم باشین. ممنون از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودین. خدا نگهدار.